عشقی اگر دل حرم حیدر است، در محرم عشقی اگر دل حرم حیدر است. ماشاءالله هر چشم کریمان همه بر علم حیدر است. چشم کریمان همه بر علم حیدر است. حیدر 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 ضرب شده ذهن دیگر دار. پیش برو پس مرو بر در هر کس مرو، پیش برو پس مرو بر در هر کس مرو، پیش برو پس مرو بر در هر کس مرو. حاتم تاریخ جل از کرم حیدر است، حاتم تاریخ جل از کرم حیدر است. حیدر حیدر ماشاءالله یکی دو ساعتی داری سینه میزنی اینجور سرحال. ماشاءالله یه دعا کنم با دمه میخواد سینه بزنیم. خدایا به آبروی حضرت زینب علیها السلام هر کس به امیدی تو این مجلس تشریف آورده خدایا حاجت رواشون بگردان. خدایا به حرمت این پرچم، به حرمت این امامزاده، به حرمت شهدا رهبر عزیزمون این سید عالی مقام تا ظهور امام زمان محفوظ و منصور بدار. عجل ولی کل فرج، عجل ولی کل فرج، عجل ولی کل فرج. حیدر لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. بلکه یا حسین مهرت ایتان جهان پایه ایمان من، مهرت ایتان جهان پایه ایمان من. شاهد عشق تو این سینه سلطان من، هیچ گل در نظرم خیر گل روی تو نیست، هیچ گل در نظرم خیر گل روی تو نیست. یاد تو گلشن و گلزار و گلستان منم، از ازل گشته عجین عشق تو در آب و گلم، از ازل گشته عجین عشق تو در آب و گلم. آتش عشق شرر خیز تو در جان منم، آتش عشق شرر خیز تو در جان منم. از پریشانی شعرم همه اندر عجبم، از پریشانی شعرم همه اندر عجبم. بس پریشان تر از آن پریشان من از حیدر. حیدر
سب کن دستتو بیار بالا، دستتو بیار بالا. میدونم 2 ساعت داری سینه میزنی، خدا خیرت بده. به حق اونایی که قدم به قدم دارن برمیدارن به نیابت از اونایی که نرفتن کربلا، به حق اونایی که قدم به قدم به نیابت فرج امام زمان دارن قدم برمیدارن. زن و مرد دستتو بیار بالا. امروز هر کی وارد حرم امام حسین میشه ذکرش همینه. قسم میدم خدا رو به حق سید الشهدا، به سائر 40 امام زمان، رأس همه حاجاتمون فرج امام زمانه. این دست گدایتو بیار بالا. دمامم دوستان قطع کنه. این دست گدایتو بیار بالا. هر جایی از وجودت فریاد بزن 3 مرتبه لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. من میخوام از این جمعیت فرار میکنم، به میدان آمد مثال توفان آمد، رجز خان آمد، دشمن شیطان آمد، درخشان آمد، موج خروشان آمد، آه جان آمد، تمام قرآن آمد. یا مولا علی مولا، یا مولا علی مولا، یا مولا علی مولا، یا حیدر علی مولا، یا حیدر. آماده ای خسته نشدی که؟ یا حیدر علی مولا، یا حیدر علی مولا. چشم تو نور حلقات، میسواند حبل المتین، کوری چشم دشمنان. هستی امیرالمؤمنین، هستی امیرالمؤمنین. شعارم علی، ضربان قلب بیقرارم علی. شعارم علی، ضربان قلب بیقرارم علی. تا ابد گدایی تو را میکنم، همشو میسم تو سر بدارم علی. امیرم علی، امیرم علی، من به تار زلف تو اسیرم علی. افتخارم اینه که گدای تو هم، من مسلمان شده قدیرم علی. من مسلمان شده قدیرم علی. غضنفر حیدره و صفدر حیدره، دلاور حیدره، فاتح خیبر حیدره، معطر حیدره، اول و آخر حیدره، فراتر حیدره، ساقی کوثر. یا حیدر علی مولا، یا حیدر. دست بیاد بالا. یا حیدر دستتو پرچم کن عاشقای امیرالمؤمنین. نشد اسم علی رو زیبا بگو. یا حیدر علی مولا، یا حیدر، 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 حیدر. خبر کنی شاه را، امیر و سرسپاه را، این که ز راه میرسند دختر شاه اوصیاست. واجب الاحترام دردانه خیرت النساست. راه دهید یار را، به به بازم خواهران گل کاشتن با حضور بی نظیرشان. آفرین خواهران محجبه حاضر در حرم نورانی امامزادگان واجب الاحترام. راه دهید یار را، زائر بابگار را، دختر زلفگار را. شریک نهضت آمده، آقلرز او به زیارت آمده.
حامی به این گریه کنید، حامی راست قامتان خمیده قامت آورد. اربعین روز زمزمه است. اول رقیه بگو حسین. اکبرم ای محرم راز، خیز و برو به پیشواز. آمده ام ببر نماز، رو به حرم از آن بگو. بهارم از خزان بگو، از تن گته گته بر من خسته جان بگو. حالا نوبت زمزمه شماست. بارکالله فدای صورتهای آفتاب خورده تو بگو، بلند بگو. باورم به شاه عشق یاورم، قوت قلب حیدرم. قوت قلب، اینو تایید کن، بقیه‌شو بشنو تایید کن. قوت قلب حیدرم، من انقلاب کردم، به طعنه تاب کردم، فتنه‌گران عصر را خانه خراب کردم. یاد کنید از شهید، از شهدای روسفید، لعن کنید بر یزید. راه یزید ظلمت و راه حسین روشن است. هر که حسینی است با آل یزید دشمن است. زینب مرتضاییم، فاطمیم، بلاییم، زائر کربلاییم، شوم حسینیم به سر، از ره دوری آمدم. زینب داو دیدم، من نوه محمدم. بلند ای دل حسین است، حسین است و همه کربلایی بگن. ای دل جلال و جاه ما حسین است، در کشور جان شاه ما حسین است. دنیا پر از تاریکی است و ابهام، تنها چراغ راه ما حسین است. آفرین بیچارگان، درماندگان، بیایید شوینده گناه ما. سپیدی پرونده عزادار در پرچم سیاه ما حسین است. شیطان پرستان از حسد بمیرند، شیطان پرستان از حسد بمیرند. سلطان و تکیهگاه ما می نازد ایران، بر چنین قرابت داماد صاحب جاه ما. سر دادن و در زیر پا نماندن، فرمان عزت خواه ما. وابستگان اجنبی بدانند، امید ما پناه ما. سرکرده بسیج ما ابوالفضل، سرکرده بسیج ما نشد، سرکرده بسیج ما فرمانده سپاه ما، فرمانده سپاه
کردن